سایه سرم توی کس بی کسیام. یا امام رضا سلام، غیر تو کدوم رفیق سنگ تموم گذاشت برام. من گدای مشهدم، مثل اون کبوترم که در طواف گنبدم. من گدای مشهدم، همیشه با دست پر از در خونت اومدم. به فدای کرمت زنده میشه روح من وقتی میام تو حرمت. به فدای چقدر گریه تو گلومه، حرفام همیشه ناتمومه. میرم دوباره برمیگردم، خداحافظی با تو حرومه. فقط سکوت میکنم، سکوتی که پر از صداست. تو هم سکوت میکنی، سکوت علامت رضاست. سکوت علامت رضاست. نشود باشه کسی آنچه میان من و توست، تا اشارات نظر نام رسان من و توست.